سلام به همه شما دوستان عزیزم، امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. تو این ویدیو قراره به شهر لاهیجان، یکی از شهرهای توریستی و جذاب شمال ایران بریم و توی قسمت‌های مختلفش مثل بازار، مراکز خرید و خیابون‌های معروفش قدم بزنیم. در انتهای ویدیو هم قسمتی از دریاچه جذاب این شهر رو بهتون نشون میدم و معرفی میکنم. مثل همیشه تا انتهای ویدیو همراه من باشید و ممنون میشم اگه با لایک ویدیو از من حمایت کنید. اینجا یکی از خیابونای معروف شهر لاهیجانه که توی مرکز شهر قرار داره و به کوچه برق معروفه. تو این خیابون تعدادی مرکز خرید و فروشگاه قرار داره که انواع پوشاک و کیف و کفش رو عرضه میکنن. قیمت کالاها اینجا خیلی خوبه و همین موضوع باعث شده که بین مردم محبوب باشه. خب وارد این مرکز خرید زیبا میشیم که فضای نسبتاً کوچیک و خوبی داره. اینجا دقیقاً مشابه مرکز خریداییه که توی تهران میبینیم و تقریباً همه نوع کالایی رو اینجا دارن. یکی از خوبیای این مراکز خرید اینه که فضای شیک و آرومتری به نسبت بازارهای سنتی دارن و این موضوع برای خیلی‌ها اهمیت داره.
تو این خیابون علاوه بر پوشاک، فروشگاه‌های دیگه‌ای هم مثل گل فروشی، صنایع دستی، لوازم آرایشی و موبایل هم فعالیت می‌کنن. اینجا یکی از ورودیای بازار روز لاهیجانه. تو این بازار سنتی میتونید انواع سبزیجات، ماهی و مواد غذایی مخصوص شمال ایران رو خریداری کنید و از محیط رنگارنگ و فضای سنتی مغازه ها لذت ببرید. مشابه این بازار توی شهرهای رشت و لنگرود هم هست که من قبلا ویدیوشو آماده کردم. لینکشو میذارم که اگه دوست داشتید تماشا کنید. اینجا میدون شهدای شهر لاهیجانه که جز میدونهای اصلی شهر محسوب میشه. تعداد زیادی بانک،
آژانس هواپیمایی، شیرینی فروشی، تعمیرات موبایل و داروخونه اطراف میدون قرار داره و اکثر روزا شلوغ و پرتردده. ضلع شمالی میدون هم به فروشگاه‌های پوشاک مردونه معروفه و خصوصا قیمت کفش اینجا خیلی مناسبه.
این دریاچه یکی از مکانهای توریستی معروف شهر لاهیجانه و علاوه بر قدم زدن یا دوچرخه سواری در اطرافش میتونید بهترین کافی شاپ ها و رستوران های این شهر رو هم در کنارش پیدا کنید. یا میتونید به جزیره وسط دریاچه برید و چند دقیقه‌ای رو با قایقای پدالی تفریح کنید. لاهیجان یه آبشار و تلکابین معروف هم داره که من قبلا از اونا ویدیو گرفتم. لینکش رو براتون توی دیسکریپشن میذارم که اگه دوست داشتی تماشا کنید. دوستای عزیزم، لطفاً از طریق کامنت ها با من در ارتباط باشید و خوشحال میشم اگه نظرتون رو در مورد ویدیوها بنویسید. حمایت شما باعث دلگرمی ماست و به من انگیزه و انرژی میده. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزای بعد به مکانهای توریستی بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.